بازم خوش آمده این ادامه برنامه هست و ما از طریق اسکای با آقای دکتر محمد نوروز حقمل استاد دانشگاه در لندن هستند. صحبت های می داشته باشیم در رابطه با فرصت ها و چالش ها در زمان کرونا در افغانستان و اینکه چقدر باعث چالش شده این کرونا در افغانستان برای مردم، چقدر تانسته فرصت ها مهیا بسازه برای کسانی که تجارت میکردن، چه چالش هایی با ایشان مواجه شده و در کل میخواییم از فرصت ها و چالش ها در زمان کرونا در افغانستان صحبت داشته باشیم. خیلی خوش آمدین استاد، صبح شما بخیر باشه اگر در لندن صبح باشه. تشکر، سلام و احترامات مرم برای شما، برای همکاران تکنیکی شما و برای بیننده محترم تقدیم میکنم. خدا کنه که صبح خوش را در کابل آغاز کرده باشه. شما بخیر باشین استاد. چی گپاست طرف لندن؟ از حال حوزه لندن ما را با خبر بسازین. در لندن خوشبختانه واقعات رو به کاهش است و مرگ و میر هم تقریبا از باعثی ازی که چقدر مردم در 24 ساعت فوت میکرد، حال تعدادشان روز به روز کم شده. بسیار خوب، حتما دلیلش همکاری مردم هست و رعایت کردن مواردی که از طرف وزارت صحت لندن گفته میشه. چندین دلیل شده میتونه. یک دلیلش است که بله، همکاری مردم است. وقتی که قرنطینه اعلان میکنه باز مردم زیاد همکار است اینجا برایشان. مردم موضوع دوم است که حتی زمینه انتقال ویروس در مراکز صحی و سیستم صحی از یا نسبتا وسایل خوبتر داره. متاسفانه ما شما دیدیم در افغانستان زیاد پرسنل صحی مصاب میشد، اینجا وسایل محافظتی خوبتر بر پرسنل صحی آماده میسازه که تا سبب انتشار ویروس حتی پرسنل صحی نگرده در جامعه. ای و موضوع دیگه ای که زیاد پرسنل، وقتی که زیاد مردم در جامعه مصاب میشه به نام هرد ایمونیتی یا می معافیت در جامعه هم بعضی وقت به وجود میه. احتمال عزیز که زیادترین مردم در انگلستان مصاب شده باشه و این خودش یک معافیت حاصل میکنه، از باعث همین به وجود آمدن معافیت در جامعه یکی از دلایل دیگه شده میتونه که سبب کاهش واقعات در کشورا میگرده. بله استاد، شاید شما هم با این صحبت ما موافق باشین یا هم یک نظر مختلفی بتین که میگن این ویروس ساخته شده دست بشر هست و مردم میره ساخته، بخصوص کشورهایی که بسیار زیاد معتبر هستن از لحاظ اقتصاد، از هر لحاظ ساخته شده دست بشر هست و این کنترلش هم خیلی سخت است، بخصوص با کشورهایی که زیر خط فقر زندگی میکنن و سختتر هم شده میتونه. به نظر شما این گپ درست است یا خیر؟ در این قسمت چون ما با اسناد بسیار دقیق و ثقه‌ای وجود نداره، برخلاف از این سازمان صحی جهان چند هفته قبل اعلان کردن که نه، هیچ اسناد ریا هم به دست آورده نتانسته که این را ثابت بسازه که از ساخت بشر است. ولی ویروس تقریبا می عمرشان تقریبا 4 ماه و چند روز میرسه، یا کمتر از 4 ماه میرسه. اگر ما از اول جنوری شروع کنیم تقریبا با 4 ماه میرسه ویروس. در مورد ویروس معلومات کمتر وجود داره، درست شناخته نشده. به هر اندازه که ویروس ما شما خوبتر بشناسیم در قسمت وقایه، حتی در قسمت تداوی و یا در قسمت ازی که باید واکسین در موردش ساخته شود، برای زو باز آدم به قوت صحبت میتونه. ولی ویروس نو است، حتی معلوماتی را که امروز هم ما میتیم شاید یک هفته بعد از این معلومات امروز خود ما رد کنیم. از اون خاطر بسیار کوشش در قسمت شناختی ویروس امیال که مرد کوشش میکنه مراکز تحقیقاتی که این ویروس خوبتر بشناسه، که تا ما امی پروسه ای را که ما شما در قسمت وقایه، در قسمت تداوی و حتی در قسمت واکسین سر از کار میکنم و باز موفق باشه. بله استاد، بیاین از فرصت ها و چالش ها در زمان کرونا در افغانستان برای ما بگوین. از نظر شما این ویروس و کرونا چقدر تانسته، اگرچه فرصت ها را خیلی کم کرده، اما از نظر شما گزارش هایی را که میبینین، حالا هوای وضعیت افغانستان را که میبینین از رای دور، به نظر شما چقدر تانسته فرصت ایجاد کنه؟ ما امروز بسیار پیامای بسیار امید کننده را برای هموطنان خود دارم. اولی که ما شما دیدیم بهترین شرایط که مساعد ساخت، ما دیدیم سیستم صحی را ارزیابی کرد و ضعف سیستم صحی را بر ما نشان داد. اگر ما شما بتانیم از این ضعفایی که در جریان 3 ماه و 4 ماه با این ویروس ما 3 ماه و با این ویروس ما مصاب مواجه بودیم، اما ضعف را اصلاح کنیم، این خودش یک فرصت کلان است. فرصت دوم برای سکتور
خصوصی وای که در تولیدات داخل هستند، یعنی زمینه را خوبتر مساعد ساخت برای تولیدات داخلی، چون سرحدات ما شما بسته شده بود و هنوز هم بسته است، احتمال داره که برای دو سه ماه دیگه هم بسته باشه. این زمینه خوبتر مساعد می سازد برای رشد سکتورهایی که در تولیدات داخلی رول داره. و بر علاوه از این ما یک چانس دیگه هم داشتیم، ام میلیون دلار مصرف میکردیم، با میلیون ها دلار مصرف شده در افغانستان و در سایر کشورهای رو به انکشاف که مردم متوجه بسازد دستای خود درست بشوید. ولی پیام ها را امتانای ما شما و امتانایی که در مردمایی که در کشورهای دیگه رو به انکشاف، جامعه رو به انکشاف زندگی میکنه متوجه نبودن، موضوع را جدی نمیگرفتن. حالا حتما دوستا متوجه شده که در افغانستان سایر امراض ساری که دستشوشتن در اونجا بسیار رول امدار داشتن و فاصله بین افرادی که مصاب است و مردمی که صحتمند است، مراد کردن فاصله هم در کاهش امراض ساری رول امدار بازی میکنه. متاسفانه در افغانستان تا امروز هم امراض طرق تنفسی، هاد و اسهالات عمدترین دلیل مرگومیر در جامعه ما شما میباشه. ولی با مراد کردن امی دستشوشتن و فاصله بین از این که کسی مشکوک باشه در جامعه با امراض دیگه ساری از اون فاصله بگیریم، این کمک میکنه، حتی در این دمرای ما شما کمک میکنه که ما هموطنان متوجه باشه و سرایت سایر امراض ساری را کاهش بده و بالاخره مرگومیر از باعث سایر امراض کاهش پیدا کنه. موضوع دیگه که بسیار مهم است، اصلا در سیستم سی دریافت واقعات بسیار مهم است. اگر واقعات مثبت، نه تنها ویروس کرونا، فرضاً ما شما تبرکلوز داریم، ملاریا را داریم و حتی ایچ‌آی‌وی را داریم، اگر ما واقعات مثبت با آسانی دریافت کنیم، این کمک میکنه با کاهش امراض ساری. حال ما متوجه شدیم که همسلکان ما در افغانستان وقتی که در قرا و قصبات کار میکنه زیادتر متوجه شده، شاید ما ابتکارات بسیار عمده ای را داشته باشیم که از کدام شیوه خوبتر میتونیم مردمای مشکوکی که در قریه و قصبات با امراض مشکوک با امراض مختلف است، او را چطور ما دریافت کنیم. این یک فرصت کلان است برای ما شما، فرصت میته که واقعات دریافت کنیم. بدون از این حال ما شما دیدیم وقتی که سرحدات بسته میشه، کاهش مواد غذایی یا میوه‌جات و سبزیجات یا متوجه شدیم، وزارت محترم زراعت و تجارت ما شما متوجه میشه که ما خوبتر زمینی از زیر مساعد بسازیم که سردخانه را بسازیم، نشود که مواد و سبزیجات و غلجات یا ما شما در داخل کشور خراب شود. وقتی که سرحدات بسته میشه این را باید ظرفیت از زیر داشته باشیم که برای زیاد وقت زیاد در داخل کشور او را نگاه کنیم، باز بالاخره از او استفاده کنیم. این هم یک چالش، یک فرصت خوب بوده برای وزارت مرتبط فرزن زراعت و وزارت تجارت و سایر وزارت هایی که در این مورد بخش کار میکنن که چطور ما بتانیم ظرفیت نگهداری میوه‌جات و سبزیجات در کشور بلند ببریم وقتی که سرحدات بسته میشه، ما داینده با زیاد آسیب پذیر نباشیم و متکی به خود باشیم. فکر میکنم در هر بخش ما یک فرصت بسیار خوب داشتیم. فرصت دیگه رو ما داشتیم، ما شما در افغانستان یک ساختار بسیار سنتی در جامعه خود بسیار مفید است، او حتی در مجادله با امراض هم زیاد کمک میکنه. ما شما در قرا و قصبات افغانستان ملای امام داریم، در مساجد است، مکاتب است، مردم های با نفوس است، ملک های قریه است، از طریق ملک قریه، از طریق ملای امام مسجد، از طریق علمای کرام، مردم های با نفوس بسیار با آسانی ما میتونیم پیام ها را برسانیم. بدون از اینکه اگر ما تلویزیون بسیار قوی داشته باشیم، چون ما شما در قرا و قصبات که 70% مردم ما شما زندگی میکنه با تلویزیون دسترسی نداره، ولی وقتی که تلویزیون نباشه از کدام شیوه دیگه ما استفاده میتونیم که پیام های صحیح خود با قیمت بسیار پایین برای مردم برسانیم. همین ساختار سنتی جامعه ما شما هم فرصت است برای ما شما، فرصت بده برای ما شما. فکر میکنم ما تانیستیم که تا یک اندازه پیام های صحی وقایوی و یا حتی پیام های دیگه خود از طریق این ساختار با آسانی به مردم خود برسانیم. این هم تقویه این ساختار قبلی بوده که یک فرصت خوب بوده که ما را متوجه ساخت به نقاط قوت خود که در جامعه خود داریم. بله استاد، حالا که از فرصت ها صحبت کردین و موضوعات خیلی خوب را اشاره کردین، بیاین از چالش ها صحبت بکنین. چقدر افغانستان را کرونا بر چالش کشانده و این مشکلات اگر ادامه پیدا بکنه یا کرونا ادامه پیدا بکنه، باز هم ما با کدام چالش ها روبرو خواهد شدیم؟
اگر چالش ها را ما شما در سه لول تقسیم کنیم، سه درجه تقسیم کنیم، بیاین در درجه اول ما شما سر پالیسی و استراتژی موجوده صحبت کنیم که چقدر ما تانستیم پالیسی و استراتژی موجوده ما در قسمت پاسخدهی با وارث کرونا موفق بوده. ما شما در سطح دولت داشتیم یک کمیته مشورتی داریم، اگر کمیته مشورتی که تحت رهبری جناب معاون صاحب دوم حکومت است، اگر این مشوره کمیته مشورتی پاسخدهی علیه وارث کرونا ای را به یک کمیته خاص پاسخدهی تبدیل کنیم، این خوبتر خواهد بود. این بسیار با آسانی میتونم هدایت رئیس صاحب جمهور و حکومت با آسانی در ساحه عمل ما شما پیاده کنیم، با جز اینکه زیاد وقت ما زیاد سر مشوره ها مصرف کنیم. موضوع دوم، ما در سکتور صحت اگر بیاییم از حکومت پایین تر، وزارت محترم وزارت صحت عامه رو ما داریم، تقریبا در حدود 75% مردم پول خود می پردازه وقتی که از خدمات سی استفاده میکنه از جیب. یعنی به این معنا که سکتور خصوصی در جامعه افغانی در صحت بسیار رول عمده بازی میکنه، ولی متاسفانه ما نتونستیم که سکتور صحی خصوصی خود ما در این قسمت با خود داشته باشیم در مجادله با علیه ویروس کرونا. ببینین شما کشورهای همسایه را داریم، ایران را داریم، اوتر پاکستان را داریم، حتی هندوستان را داریم اگر دورم است، ولی زیاد تقریبا سالانه در حدود 300 تا 400 میلیون دلار ما مصرف میکنیم. هموطنان ما شما میره به کشورهای همسایه و هندوستان که همسایه ما نیست، اونجا میره برای از اینکه از خدمات سی استفاده کنه. و دلیلشی بوده که ما در داخل کشور نه در سکتور، متاسفانه نه در سکتور صحی دولتی و نه در خصوصی ظرفیت نداشتیم که او سرمایه را در داخل کشور خود جلب کنیم اینجا مصرف شود. در این قسمت ما یک دستاورد بسیار خوب نداشتیم، با وجود که همکاران وزارت صحت عامه ما زیاد کوشش کردن که سکتور خصوصی را با خود داشته باشیم و زمینه از این مساعد شود که بلند بردمی ظرفیت سکتور خصوصی را هم در قسمت تشخیص ویروس کرونا و هم در قسمت معالجه که زیادترین امکانات داره او را با خود می داشتیم و ظرفیتشان دیگه هم بلند می بردیم. وقتی که سرحدات باز میشه در اون صورت باز مردم زیاد میره. آله خب یک فرصت بسیار خوبی بوده، سرحدات بسته بوده، کلی مردم ما شما در داخل افغانستان بوده. اگر ما همین سیستم صحی دولتی و خصوصی خود پاسخده به ضروریات مردم می ساختیم، شاید خوبتر میتونستیم حتی وقتی که سرحدات هم باز میشد که مردم خود قناعت میدادیم در داخل افغانستان باز از این خدمات استفاده میکرد. 300 میلیون دلار ما سالانه برای کشورهای دیگر در اون کشورهای دیگر مصرف نمیکردیم در قسمت خدمات سی. این هم یک فرصت بوده و هم یک چالش بوده. حال ما شما از این فرصت استفاده نتونستیم، این را به یک شکل چالش موندیم، نتونستیم که با سکتور ارتقای ظرفیت و بلند بردن ظرفیت کاری و تکنیکی در قسمت تشخیص و معالجه سکتور خصوصی خود بلند ببریم که همنوا با سکتور دولتی باشه تا آفات دیگه ای که در آینده متاسفانه در افغانستان شده دنیا با آفات مختلف شاید در آینده مواجه باشه، در اون قسمت با آسانی با سور ما اداره کرده بتانیم. بله استاد، از نظر شما عدم مدیریت چنین اوضاع چقدر میتونه ما را از فرصت ها فاصله بته و ما را به چالش ها نزدیک بسازه؟ چون ما شاهد هستیم که بعضی ها حتی مدیریت از دستشان رفته، نمیتونن این اوضاع را تحت کنترل خود در بیارن. به نظر شما چقدر میتونه عدم مدیریت سهم داشته باشه؟ ببینید، ما شما در افغانستان در حدود 500 میلیون دلار از جامعه جهانی تعهد هم داشتیم و یک مقدار کمک هم شده بود. ما نتونستیم که این 500 میلیون دلار را به شکل درست ما مصرف کنیم. ما شما دیدیم که هدایت جناب رئیس صاحب جمهور بوده، یک فرصت بسیار خوبی عظیمی در سکتور صحت ایرا ما داشتیم که یک شفاخانه 100 بستر در هرات ما شما ساختیم که مردم شریف هرات ما شما سزاوار عزیز که خدمات بسیار با کیفیت خوب به برشان عرضه کنیم. شفاخانه ساخته شد، ولی متاسفانه ما نه در پروسه تدارکات هستیم که باید ونتیلیتور ها برای خریدار شوه و وسایل پیشرفته دیگه که مریضا وقتی که هموطنان ما شما با این وایرس مصاب میشه، یک تعداد از یا خو بسیار تا 80% از یا بسیار دارای اعراض علائم بسیار خفیف می باشه، 20% از یا دارای اعراض علائم شدید و یا متوسط می باشه که از جمله 4 تا 5% یا باز در شفاخانه میره و به خدمات پیشرفته ضرورت پیدا میکنه. ما نتونستیم که از این بودجه موجوده حتی مساختار اونجا شد، در دو سه هفته ما یک شفاخانه را در اونجا ساختیم، در سایر ولایت دیگه هم
اختصاص داده شد بودجه او ساخته شد، ولی ما نتانستیم که وسایل بسیار خوبتره، چون ویروس کرونا یک فرصت خوب برای افغانا داد در قسم برسه ما، وقتی که ما شما واقعات در چین دیدیم، بعد از او حتی در ایران دیدیم، در کشور همسایه ما شما هم که آمد، اینجا ما یک سه ماه برای آمادگی داشتیم. فکر میکنیم در قسمت آمادگی با وجود تبتلاش وزارت صحت عامه ما آمادگی خوبتر نداشتیم، از این خاطر ما زیادترین پرسنل صحی مصروف شدن. بله استاد، پیشنهاد شما به خاطر که بتانیم از فرصت ها در این زمان استفاده بکنیم و از چالش ها افغانستان کاملا دور بسازیم چی است؟ چی پیشنهاد میتین به خاطر این وضعیت؟ ما شما در افغانستان ظرفیت داریم، ظرفیت محلی را داریم، تعداد پرسنل صحی ما شما بسیار زیاد است، حتی پانتونای خصوصی را ما شما داریم که تعداد فاکولته طب در پانتونای خصوصی در افغانستان بسیار زیاد، تعدادشان زیاد شده، از او اگر استفاده درست کنیم. ما در تماس هستم با یک کتله بسیار بزرگ همکاران صحی که فعلا سر یک طرح کار میکنه و شاید یک کپی طرح را برای حکومت هم فرستاده باشه، سر طرح اقتصادی کار میکنه، همون چالش ها و هم فرصت هایی را که ما از باعث آمدن از یافت، حتی ما فرصت بسیار بزرگی را داشتیم، در قسمتی از اینکه از فرصت ها چطور استفاده کنیم، در این قسمت هم یک طرح همکاران سی ما ساخته و برای حکومت فکر میکنم تسلیم کرده. خوب تر است که دولت متوجه شود که ما وقتی که 500 میلیون دلار میه چطور در قسمت دریافت واقعات ساری امراض ما استفاده درست کنیم، باید سرویلانس سیستم سرویلانس خود تقویه کنیم، باید سکتور دولتی و خصوصی با هم یک جای کار کنه تا با آسانی ما بتانیم در آینده در قسمت حل مشکلات صحی با آسانی از این منابع استفاده کنیم. موضوع چهارم، وقتی که ما با هر مشکل روبرو میشیم باید از اشتباهات خود بیاموزیم، ولی ما شما دیدیم که پرسنل سی زیاد مصاب شدن، دلیلش همی بوده که ما نتانستیم در وقت برای از وسایل محافظتی را ما مهیا بسازیم. این هم ضعف مدیریت بوده متاسفانه، ولی آل ما فهمیدیم، از اول متوجه بودیم که چطور ما اولویت اصلی اصلا چی است. آیا اولویت این است که ما تنها ساختمان بسازیم یا اولویت دومی است که ما ارتقای ظرفیت پرسنل سی را بلند ببریم؟ متاسفانه حال ما که نو خبر شدیم، از همکارا معلومات گرفتیم. حال ما شما یک برنامه آموزشی را دمی یک هفته دو هفته شده که سر از او کار میکنیم. این باید در ابتدای از اینکه ویروس در هند شده، چین شروع کرد و در قسمت در کشور همسایه ما شما در ایران آمد، دو وقت ما زیاد آمادگی آموتام خود هم در قسمت بلند بردن سطح آگاهی مردم باید کار میکردیم، هم در قسمت بلند بردن ظرفیت کاری پرسنل صحی کار میکردیم، هم در قسمت از اینکه سامان و وسایل کدام و سامان و وسایل در شفاخانه و در مرکز صحی ما ضرورت داریم، در قسمت تدارکات باید وقت کار میکردیم. حتی تغییرات را که ما شما در حکومت میبینیم ایجاب ازی را نمیکرد که ما در جریان مقابله با ویروس تغییرات می آوردیم. اگر ما یک پلان بسیار جامع خوبتر می داشتیم، ما مطمئن بودیم که هر نفر مسئولیت خود ادا میکرد و به شکل درست ما شما میتونستیم که به شکل بسیار موفقانه در قسمت مجادله با این ویروس ما یک نتیجه خوب میرسیدیم. متاسفانه نسبت به یک سلسله مشکلات ما نتانستیم که منابع را به شکل درست مدیریت کنیم، در قسمت تهیه وسایل در شفاخانه او را در وقت خود می داشتیم، ارتقای ظرفیت هم در وقت خود نشد و حتی برای هموطنان ما شما بسیار پیام های بسیار متنوع را دادیم. یک بار گفتیم که در حدود 16 میلیون یا 24 میلیون 80% مردم مصاب میشه، 1,10,000 نفر از این فوت میکنه، ولی ما شما چون خدمات بسیار فوق العاده ای را نتانستیم که عرضه کنیم، چه دلایلی بوده که مرگ و میر به این اندازه پایین شده؟ کوشش شده که یک بعضی وقت ما پیامای را برای هموطنان خود متاسفانه بدیم که وارم زیاد بترسانیم، ولی ترس بهترین راه نیست. کاش که ما قناعت میدادیم. ما در رسانه های اجتماعی دین روز به یکی از پیامای یک مولوی صاحب در هرات دیدیم که مولوی صاحب فتوا میداد بالای سکتور صحت که هیچ پیام سکتور صحت ما قبول نداریم. کاش که ما میتونستیم که امرای مولوی صاحب روبرو میشیشتیم، مولوی صاحب قناعت میدادیم، چون اگر ما شما متوجه شیم در تاریخ اسلام امراض ساری که آل ما مانند کرونا چندین بار آمده،
و در اسلام بسیار ما درسای بسیار خوب در اسلام داره برشان، که وقتی که کسی با امراض ساری مصاب میشه از او باید فاصله بگیریم، یا وقتی که یک منطقه امراض میه از اون منطقه باید ما فرار کنیم در صورت که در منطقه، ولی وقتی که مرض در اونجا باشه باید در اونجا ما بتانیم که در منطقه باید بانیم زیاد حرکت نکنیم. با استفاده از این تمام امکانات را که ما شما داشتیم فکر میکنم ما استفاده درست از او صورت نگرفت. بسیار زیاد تشکر استاد از این که موضوعات خیلی خوب را با ما و دوستای ما شریک ساختین. اوقاتتان بخیر باشه، انشاءالله در برنامه های بعدی هم با شما صحبت های کلی را می داشته باشیم. تشکر بر شما باشید. شما بسیار زیاد تشکر. تشکر بخیر باشین. آقای دکتر محمد نوروز حقمل استاد دانشگاه در لندن با ما در رابطه با فرصت ها و چالش ها در زمان ویروس و کرونا صحبت کردن. فعلا هم وقفه کوتاه می گیریم، دوباره زود برمیگردیم.